سخنان کفرآمیز. نه لوح و نه قلم بود، نه ارض و نه سما بود، خدا بود و علی بود، علی بود و خدا بود. خیلی شعر قشنگی گوش بدید. نه حرف از من و ما بود، نه ذکر تو و من بود، علی بود و علی بود که پیش از من و ما بود. علی اول و آخر، علی باطن و ظاهر. حتی همین عزاداری ها که الان چنان افراد کردن که لا اله الا علی و لا اله الا فاطمه و کفر محض. خدا به شما فکر بده، عقل بده، کم وجدان بده. چون این که مشاهده فرمودید، حجت الاسلام و المسلمین مهدی دانشمند اوصاف و ویژگی‌های پروردگار را به علی رضی الله عنه نسبت می‌دهد و وی را همردیف الله متعال و بالاتر از تمامی مخلوقات از جمله انبیا و فرشتگان الهی می‌داند. چون این باور کفرآمیزی حتی مشرکین مکه هم نداشتند و آنها به ربوبیت الله متعال معتقد بودند و چون این سخنانی مخالفت صریح با آیات قرآن مجید است. سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. بیگمان همه موجودات آسمان ها و زمین الله را به پاکی یاد می کنند و او توانای چیره و حکیم است. فرمانروایی آسمان ها و زمین از آن اوست، زنده می کند و می میراند و او بر هر کاری تواناست. الله اول است و هیچ چیزی پیش از او نبوده و آخر است و هیچ چیزی پس از او نیست. پیداست و برتر از او چیزی نیست، ناپیداست و پنهانتر از او چیزی نیست. او به همه چیز داناست.